موسیٰ و فرعون و شبیر و یزید این دو قوت از حیات آید پدید زندہ حق از قوت شبیری است باطل آخر داغ حسرت میری است چون خلافت رشتہ از قرآن گسیخ حریت را زہر اندر کامریخ خواستان سر جلوائے خیر الامم چون صحاب قبلہ باران در قدم بر زمین کربلا بارید و رفت لال در ویرانہ کارید و رفت تا قیامت قطع استبداد کرد موج خون او چمن ایجاد کرد بحر حق در خاک و خو غلطی داست پس بنائے لا الہ گردیدہ است مدعایش سلطنت بودے اگر خود نہ کر دے باچنی ساما سفر دشمنا چورے گے صحرا لاتان دوستان او بیزدہ ہم عدد سر ابراہیم و اسماعیل بود یعنی اجمال را تفصیل بود عزم اچو کو سارا استوار پائیدار و تند سیر و کامگار تیغ بحر عزت دین است و بس مقصد او حفظ آئین است و بس ما سوی اللہ را مسلمان بندنی پیش فرعون سرش افگندنیست خون او تفسیر ای اسرار کرد ملت خوابی درا بیدار کرد تیغلا چو از میاں بیرون کشید از رگ ارباب باطل خو کشید نقش الا اللہ بر صحرا نوشت سطر عنوان نجات ما نوشت رمز قرآن از حسین مختم ز آتش او شعلہ اندوختم شوکت شام و فر بغداد رفت سطوت غرناط ہم از یاد رفت شوکت شام و فر بغداد رفت سطوت غرناط ہم از یاد رفت تار ما از زخم اشلر زاہنوز تازہ از تکبیر او ایمان اے سبا اے پی کے دور فتادگان اے سبا اے پی کے دور فتادگان اے سبا اے پی کے دور فتادگان اشک ما بر خاک پاک او رسان. ویلکم ٹو معارف